مسئله 239. این مسئله میگه که یک نیروی F داره به این عضو وارد میشه و این زوایا هم وجود داره. میگه گشتا در قسمت الف میگه گشتاور نیروی F رو حول نقطه B پیدا بکنید و در قسمت بعدی میگه گشتاور نیروی F رو حول نقطه O پیدا بکنید. خب برای اینکه گشتاور F رو حول نقطه B پیدا بکنیم لازمه که نیروی F رو تجزیهش کنیم به مؤلفه هاش، منتها قبلش لازمه که زوایا رو پیدا بکنیم. اگر دقت بکنید دو تا محور مختصاتی که اینجا به هم عمود هستن، محور مختصات آبی رنگ و محور مختصات مشکی رنگ رو در نظر بگیرید. اگر این زاویه تتا باشه این زاویه هم تتا میشه. اینا دو تا زاویه هستن به این شکل و این زاویه اینجا هم تتا خواهد بود، چون هر دوتای این زاویه و این زاویه متمم یک زاویه این وسط هستند. پس این زاویه کنار زاویه تتا خواهد بود. خب با این تفاسیر ما وقتی میخوایم F رو تجزیهش بکنیم به مؤلفه ها، اگر این زاویه تتا باشه زاویه F با محور افق میتونیم اسمشو بذاریم آلفا و آلفا میشود تتای منهای با فی. پس مقدار آلفا رو داریم تتای منهای فی. حالا مؤلفه افقی میشه F کوسینوس آلفا و مؤلفه عمودی میشود F سینوس آلفا. این راجب مؤلفه ها. اگر راجب زوایا هم بخوایم، فاصله ها هم بخوایم یه بررسی انجام بدیم، اینجا یه مثلثی وجود داره که یکی از زوایا رو داریم تتا. توی این مثلث محور افقی یعنی قسمت افقی این مثلث هست R سینوس تتا، این هم شعاع، و قسمت عمودی این مثلث می شود R کوسینوس تتا. خب حالا بریم مؤلفه های F رو گشتاورش رو حول نقطه B حساب کنیم. مؤلفه F کوسینوس تتا سینوس آلفا گشتاوری ساعتگرد ایجاد میکنه حول نقطه B. مؤلفه عمودی هم گشتاوری ساعتگرد ایجاد میکنه حول نقطه B. پس لازمه که این دوتا مؤلفه با هم جمع بشه. پس من میتونم بنویسم گشتاور حول نقطه B میشود F کوسینوس آلفا ضرب در فاصلش یا بازوی گشتاوری این فاصله که هست R کوسینوس تتا. پس ضرب در R کوسینوس تتا به اضافه با. خب مؤلفه عمودیش یعنی F سینوس آلفا ضرب در خب فاصلش تا اینجا. این فاصله چقدر هست؟ یه قسمت افقی داره که این طول باشه R سینوس تتا، یه دونه شعاع هم اینجا داره. پس فاصله افقی می شود R به اضافه با R سینوس تتا. این گشتاور نیرو حول نقطه B. اگر حول نقطه O هم بخوایم پیدا بکنیم، حول نقطه O هم ما یک گشتاور ساعتگرد از این طرف، یک گشتاور ساعتگرد دیگه هم از این طرف داریم. پس این دوتا با هم دیگه جمع می شود F کوسینوس آلفا ضرب در فاصلش تا نقطه O. این فاصله چقدر هست؟ یه 2R داریم و یه دونه R کوسینوس تتا. پس ضرب در پرانتز باز 2R به اضافه با R کوسینوس تتا به اضافه F سینوس آلفا ضرب در خب سینوس آلفا این فاصله هست، این نیرو هست، ضرب در فاصلش تا نقطه O می شود R به اضافه این قسمت افقی R سینوس تتا. خب پس میشه ضرب در R به اضافه با R سینوس تتا. خب حالا میتونیم مقادیری که توی صورت سوال داریم رو هم جایگذاری بکنیم. اگر تتا رو 30 درجه فرض بکنیم و فی رو 15 درجه فرض بکنیم، پس آلفامون میشود 30 منهای 15 که بشه 15. خب جایگذاری بکنم. M حول نقطه B میشود F کوسینوس تتا. F رو داریم 750 تا تو صورت سوال به ما داده، ضرب در کوسینوس 15
ضرب در آر رو داریم 2/14 2/14 ضرب در کوسینوس 30 درجه به اضافه 750 یعنی F ضرب در سینوس 15 ضرب در پرانتز باز آر رو داریم 2/14 به اضافه 2/14 ضرب در سینوس 30 درجه. خب میتونیم این مقدار رو حساب کنیم. این مقدار من حساب کنم میشه از پرانتز شروع میکنم 2/14 به اضافه 2/14 ضرب در سینوس 30 درجه میشه 3/6 ضرب در سینوس 15 میکنم ضرب در 750 میشه 698 به اضافه با 750 ضرب در کوسینوس 15 ضرب در 2/14 ضرب در کوسینوس 30 میشود 2204 نیوتن متر. این گشتاور نیروی F حول نقطه B. برای نقطه O هم جایگذاری میکنم. F 750 هست ضرب در کوسینوس 15 ضرب در 2R R رو داریم 2/14 پس میشه 4/8 به اضافه 2/14 ضرب در کوسینوس 30 به اضافه 750 ضرب در سینوس آلفا ضرب در 2/14 به اضافه 2/14 ضرب در کوسینوس 30 درجه. خب این مقدار رو بریم حساب کنیم. من از این پرانتز شروع بکنم 4/8 به اضافه با 2/14 ضرب در کوسینوس 30 ضرب در کوسینوس 15 ضرب در 750. این عبارت ابتدا می شود 4983 و عبارت کناری میشه 2/14 به اضافه 2/14 ضرب در کوسینوس 30 درجه ضرب در سینوس 15 آلفا 15 هست ضرب در 750 میشه 893 به اضافه 4983 مقدار این عبارت میشه 5852 نیوتن متر.